سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوها رو خوب نگاه کردید؟ رسم تصویر در آینه مقعر رو امیدوارم حسابی با دقت مطالعه کرده باشید، ویدیوها رو دیده باشید، چون امروز میخوایم کاملا یه مبحث متفاوت با اون، یعنی رسم تصویر در آینه محدب رو بگیم. میدونید که این دوتا آینه خیلی با هم فرق دارن، هم از لحاظ ویژگی خود ساختمان آینه ها که میگفتیم آینه وقتی محدبه سطح فرو رفتش رو جیوه اندود میکنن و سطح برجستش میشه آینه، مثل چیزی که پای تخته میبینیم من کشیدم. در مورد مقعر برعکسش بود، سطح برجسته جیوه اندود بود و فرو رفته آینه بود. ما اومدیم پرتوهاش رو گفتیم، تصاویرش رو که 6 حالت بود گفتیم، همه اینا رو بررسی کردیم تو ویدیوهای قبلی. اگه ندیدید حتما اول اونا رو ببینید بعد بیایید سراغ این ویدیو. امروز میخوایم راجع به اول پرتوها بگیم در آینه محدب که 3 حالت خاص داره یا حالت کلی. بعدم راجع به رسم تصویر در آینه محدب بگیم که خوشبختانه یه حالت اینجا بیشتر نداریم، یعنی شما هر چقدر جسم رو دور و نزدیک کنید به آینه محدب یه مدل بیشتر تصویر درش نخواهیم دید. بریم سراغ این مبحث. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایباتون منو حمایت میکنید خیلی ممنونم. امیدوارم منو به دوستاتونم معرفی کرده باشین. خب گفتیم اول رسم پرتوها در آینه محدب رو میخوایم بگیم. عین آینه مقعر اولین پرتو رو بچه‌ها اول موازی با محور اصلی اگه بتابونید به آینه محدب. آها بچه‌ها خیلی خوب شد که این اشتباه پیش اومد. نگاه کنین همین اشتباه رو بچه‌هام توی امتحاناشون میکنن. یادتون باشه که در مورد آینه محدب اینو بدونین، آینه محدب کانون، مرکز، همه چی، شعاع آینه، فاصله کانونی، همه چی در پشت آینه بچه‌ها قرار گرفته. یعنی وقتی میخواید نور رو بتابونید شما مجبورید حتما از جلوی آینه بتابونید، چون آینه یه جسمه که داره نور از خودش عبور نمیده. پس من یه پرتو موازی محور اصلی از جلوی آینه به آینه محدبم میتابونم. حالا بچه‌ها این چجوری بازتاب میکنه؟ میدونید تو آینه مقعر خود پرتو که موازی بود بازتابشش دقیقاً از کانون میگذشت. اینجا نمیتونه نور از این جسم کدر عبور کنه، پس امتدادشه که میاد. بچه‌ها اول نقطه تابش رو به طور خدچین به کانون وصل کنین، یعنی امتدادش رو پیدا کنین، بگین بازتابشش به این شکله که به نظر میاد انگار داره از کانون برمیگرده. چی گفتیم؟ اگه پرتو تابش موازی محور اصلی به آینه محدب بتابه، امتداد بازتاب از کانون میگذره، یعنی خودش نه. چی بچه‌ها؟ امتدادشه که از کانون میگذره. این شد حالت اول رسم پرتوها در آینه محدب. حالت دوم بچه‌ها، من پرتو رو طوری به آینه محدب میتابونم، دوباره از جلوی آینه، حواستون باشه اشتباه نکنید مثل من. میایم پرتو رو طوری میتابونید به آینه که امتدادش بچه‌ها برسه به کجا؟ برسه به کانون. دوباره حواستون باشه از این نقطه تابش باید نور بازتاب بکنه، چون آینه جسم کدره، نور ازش عبور نمیکنه، فقط بازتاب میکنه. چون امتداد رسیده به کانون بچه‌ها، پرتو بازتاب موازی محور اصلی برمیگرده. اگه این محور اصلی باشه این دقیقا موازی میشه. پس چی گفتیم؟ میگیم امتداد پرتو تابش به کانون میرسد. اگه امتداد پرتو تابش به کانون برسه میگیم پرتو بازتاب موازی محور اصلی از آینه چی میشه بچه‌ها؟ خارج میشه. اینم شد حالت دوم پرتوها در آینه محدب. حالا بریم حالت سوم رو بگیم. حالت سوم خیلی ساده تره، مثل آینه مقعر میمونه. اونجا میگفتیم خود پرتو میرسه به مرکز، اینجا میگیم امتدادش بچه‌ها، چون خود پرتو نمیتونه از آینه عبور کنه،
اگر امتداد پرتو تابشتون برسه به کانون، حالا میتونه از این پایین بتابه، هیچ فرقی نمیکنه، بازتابشش روی خودشه، اینجا هم همینطور روی خودش برمیگرده. پس امتداد پرتو تابش به مرکز، بازتاب روی خودش است. بازتاب روی خودش. این شد 3 حالت خاص پرتوها در آینه محدب. حالت کلیش هم میتونیم اینجوری بگیم، یعنی اگر پرتو نه موازی بتابه، نه امتدادش به کانون، نه امتدادش به مرکز، یه حالت خاصی هر جوری که دوست داشتین بیاین پرتو رو بتابونین. مثلا فرض کنین که من به این حالت پرتو رو میتابونم به آینه، از بالا میتونین بتابونین، هیچ فرقی نمیکنه. اولین کاری که میکنین، میایم شما نقطه مرکز رو به تابش وصل میکنید به نقطه تابش، از اونجا امتداد میدید که خط عمودتون چی بشه؟ رسم بشه. زاویه تابش رو طبق قوانین بازتاب پیدا میکنید، هم اندازش بازتاب و بعد به همون اندازه پرتو رو، البته یه ذره انگار بزرگتر شد، بهتر دقیق‌تر بکشیم، به همون اندازه پرتومون رو چیکار میکنیم؟ برمیگردونیم. پس اینجا هم خط عمود شما خطیه که نقطه تابش رو به مرکز وصل میکنه. حالا چون پشت آینه میفته امتداد میدید که خط عمود در جلوی آینه هم داشته باشید. این شد رسم پرتوها بچه‌ها در آینه محدب، 3 حالت خاص و یه حالت کلی. اما میخوایم بریم آخرین مبحثی که در مورد آینه محدبه، رسم تصویرش هم بگیم. یعنی ببینیم جسم رو کجا بذاریم، تصویر چجوری تشکیل میشه. چون کانون و مرکز در پشت آینه است، جسم رو هر جایی شما در جلوی این آینه محدب قرار بدین، آبی، همیشه بچه‌ها یه حالت تصویر بیشتر نداریم، میتونه یک کمی جابجا بشه ولی خیلی تغییری نمیکنه. از نقطه آ دوباره میایم بچه‌ها پرتو تابش و موازی محور اصلی میتابونیم. یادتونه گفتیم اگه موازی بتابه امتدادش از کجا میگذره؟ هنوز پای تخته هست دارید میبینید، امتدادش از کانون میگذره. دومی رو بچه‌ها هم میتونید به امتدادش رو به کانون بتابونین، هم به مرکز. خب مطمئنا راحت تره که به مرکز بتابونیم، یعنی بیایم پرتو بعدی رو طوری بتابونیم به آینمون که وقتی امتداد میدیم برسه به کجا بچه‌ها؟ به مرکز. میگفتیم اگر پرتو تابش ما امتدادش برسه به مرکز، بازتابشش روی خودشه. پس اینجا هم همینطور میشه، بازتاب روی خودشه. اما کجا پرتوها همو قطع کردن؟ خیلی دقت کنیم بچه‌ها، ببینید امتداد پرتوها در این نقطه به هم رسیدن. پس فلش رو اینجا میذارم، عمود میکنم، حتما خدچین. چرا؟ چون در پشت آینه قرار داریم، همه چی در پشت آینه مجازیه و واقعیت نداره، به این دلیل خدچین رسم میشه. این شد محل تشکیل تصویرمون. حالا باید چی کار کنیم؟ حالا ویژگی های تصویرم بگیم. ویژگی های تصویر یکیش اینه که بچه ها تصویر ما حتما مجازیه. چرا مجازیه؟ چون در پشت آینه است و مهمترین که تصویر من مستقیم شده، یعنی فلشش رو به بالاست، همونطور که فلش جسم آبی رو به بالاست. سومین ویژگی اینه که طول تصویر بچه‌ها تو آینه محدب همیشه کوچیک‌تر میشه. پس همیشه آ پریم به پریممون نسبت به آب کوچیک‌تره، طول تصویر کمتر میشه. چهارمین ویژگی اینه که محل قرارگیری جسممون در فاصله کانونیه، یعنی در واقع تصویر در فاصله کانونی تشکیل میشوند. این هم چهارمین ویژگی. حالا کاربردش کجاست؟ یادتونه برای آینه های مقعرم هر کدوم یه کاربردی داشتن، یه سریشو بهتون گفتیم. اینجا هم بچه‌ها اگر که شما بخواین کاربردش رو بفهمین، یک
یکیش که تو آینه بغل ماشینه که روی بعضی از ماشینا دیدین دقیقا رو آینه بغلش نوشته که تصاویر از آنچه شما میبینید در واقعیت وجود داره به شما نزدیکتره. دیگه بچه‌ها کجا کاربرد داره؟ سر پیچ جاده ها، یعنی جایی که شما میخواین میدان دید زیادی داشته باشین. میدان دید چیه؟ فضایی که شما توی آینه از پشت سرتون میبینین یا در مقابلتون سمتی که واضح نیست میبینین. سمت دیگه جاده، توی جاده هراز، جاده های کوهستانی، جاده هایی که در واقع شما نمیتونین سمت مقابلتون رو کامل ببینین، نیاز دارین میدان دید رو زیاد کنین، حتما از آینه‌های محدب. تو فروشگاه‌های بزرگ همینطور از آینه محدب استفاده میکنن. بعضی پارکینگ‌ها همینطور، برای اینکه بتونن میدان دید رو زیاد کنن، راننده سمت مقابل رو ببینه و از خطرات ناشی از این ندیدن جلوگیری کنن. پس شد کاربردش در سر پیچ جاده ها، آینه بغل ماشین، پارکینگ ها و فروشگاه های بسیار بزرگ. این هم بچه ها تصویر در آینه محدب بود. تا اینجا ما همه تصاویر رو گفتیم، هم آینه مقعر، هم آینه تخت و هم آینه محدب. اگه ویدیوهاشو با دقت ندیدین حتما برین این ویدیوها رو نگاه کنین. همه اینا رو بچه ها برای خودتون رسم کنین، مقایسه کنین و یه جا خلاصه اینا رو داشته باشین. ما تو ویدیو بعدی اون بچه ها میخوایم راجع به مسائلی که مربوط به حالا محل تشکیل تصویر، طول تصویر، بزرگنمایی آینه است با همدیگه صحبت کنیم. اونم خیلی مطلب مهم و پرکاربردیه. شما اینا رو خوب تمرین کنین، یاد بگیرین تا برسیم به ویدیو بعدی. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. از اینکه حمایتم میکنین خیلی خیلی ممنونم. خدا نگهدار.